بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سیدنا و نبینا ابی القاسم المصطفى محمد. و علی آله الاطیبین الاطهرین المنتجبین سیما بقیت الله فی الارضین. خیلی خوش آمدید برادران عزیز، خواهران عزیز، جمع بسیار محترم و معزز. تبریک عرض می کنم روز معلم را یا هفته معلم را به همه شما عزیزانی که هستید، مسئولین محترم آموزش و پرورش، معلمین عزیز، کارکنان عزیز، وزیر محترم و به همه معلمان سراسر کشور. این جلسه از جهات مختلفی اهمیت دارد از نظر این حقیر. یکی اینکه درباره مهمترین موضوع تمدنی ما یعنی تعلیم و تربیت است. یکی اینکه اساساً روز معلم به نام شهید است، به نام شهادت است و جهات مختلف گوناگونی که در ضمن صحبت عرض خواهم کرد. شهید عزیز ما مرحوم آقای مطهری رضوان الله تعالی علیه به معنای واقعی کلمه یک معلم دلسوز بود. خوب فکر میکرد، خوب بیان میکرد، خوب دنبال میکرد. صرف این که حرفی بزنیم و تکلیفی ادا کنیم نبود. ما میدیدیم از نزدیک چگونه دلسوزانه رسوخ اندیشه های عمیق اسلامی خود رو دنبال میکرد در ذهن جوانهای اون دوره با همه محدودیت هایی که وجود داشت و در این راه شهید شد. این مهمه. این شهادت امضای قطعی حق متعال پای کارنامه این شهید عزیز. خب قشر معلم یک قشر شریف و محترمی است واقعاً. علت هم این است که برای یک کشور، برای یک تمدن، برای یک ملت از همه سرمایه ها مهمتر سرمایه انسانی است. یعنی اگر شما پول داشته باشید اما سرمایه انسانی درست حسابی نداشته باشید به جایی نمیرسید. مثل همین کشورهای پولداری که میبینید پولاشون کجاها خرج میشه، دست کیا میره. جیبهای گشاد پرپولشون به صورت بسیار سفاهت آمیز در اختیار دستهای خائن به بشریت قرار میگیره. خب این نتیجه چیست؟ پول دارن، انسان ندارن. پول دارن، اندیشه ورز ندارن، نیروی انسانی ندارن، سرمایه انسانیشون ضعیفه. اگر منابع زیرزمینی فراوانی داشته باشیم، نیروی انسانی نداشته باشیم، فایده ای نداره. ما کشورمون روی دریای نفت خوابیده بود، نه خبر داشتیم نه بلد بودیم. نتیجه چی شد؟ نتیجه این شد که اونایی که
خبر داشتند و بلد بودن آمدن مسلط شدن به نفت ما. نفت ما رو می بردن، تمدن خودشون رو می ساختن، کارخانه های خودشون رو را می انداختن. در دوران جنگی که بود از این نفت برای پیروزی خودشون استفاده می کردن و یک چیز مختصری هم به ما می دادن. زمان طاغوت اینجوری بود. نتیجه سرمایه گذاری نکردن بر روی منابع انسانی است. خب این منابع انسانی رو شما الان دارید تولید میکنید. ببینید اهمیت کار کجاست. شما دارید پرورشش میدید، شما دارید پردازش میکنید. این هاست که نقش معلم رو، بنده اهل تعارف نیستم، اون چه که درباره نقش معلم و دانشجو معلم و آموزش پرورش سالهای متمادی بنده اظهار کردم، برخواسته از این احساس است، برخواسته از این باور است که معلم چنین نقشی داره. شما در واقع پای ریز تمدن نوین شمایی، چون نیروی انسانی شایسته اگر نباشه تمدنی به وجود نخواهد آمد. شما جهادگرانی در میدان کارزار با جهل و بیسوادی هستید. ببینید یه جوان رو، یه کودک رو، یه نوجوان رو شما از وادی بیسوادی و ظلمات میارید به وادی نور و علم با جهاد. کار سختی هم هست. شما در واقع هویت سازی فرهنگی میکنید. هویت سازی خیلی مهمه. هویت سازی برای انسانها در یک جامعه خیلی مهم. احساس هویت کنند. هویت انسان به فرهنگ اوست، به دانسته های اوست، به سبک زندگی اوست. تمدن متکی به فرهنگه. اگر فرهنگ قوی و غنی وجود نداشته باشد، تمدن به معنای مصطلح و رایج خودش به وجود نمیاد. فرهنگ چیه؟ مجموعه عناصر سازنده فکر و عمل انسان. این فرهنگه. این از کجا ناشی میشه؟ فرهنگ به نوبه خود متکی است به فکر، اندیشه و جهانبینی. نوع تلقی انسان و مجموعه انسانی از جهان و عالم وجود و هستی و آفرینش و اینا. اینه که پایه اصلی فرهنگ است و پایه اصلی تمدن است. اینجاست عزیزان من، درست توجه کنید، مخصوصاً مسئولین عزیز و محترمی که تشریف دارن توجه کنن. اینجاست که اهمیت سند 20 معلوم میشه. این سند 20 که برای آموزش پرورش و اینا فصل مهمی مربوط به آموزش پرورش داره. این لب کلام و جان کلام در این سند 20 این است که نظام آموزشی باید سبک زندگی را و فلسفه حیات را بر اساس مبانی غربی به کودک بیاموزه. این اون لب کلام در سند 20 است. یعنی جناب عالی انسان متدین و علاقمند به کشورتون، علاقمند به آیندهتون، تو کلاس درستون سرباز برای غرب درست کنید. گوش کنید، اینجا جای گوش کردنه، جای شعار دادن نیست.
درست توجه کنید. اینی که روی سند 20 اینقدر اصرار دارن و کار میکنن، آشکار و غیر آشکار سعی میکنن این رو تحکیم کنن بر مناسبات کشورها از جمله کشور ما، این معناش اینه. چون در این سند اون دستورات و توصیه ها و نکات اصلی موجود در این سند برای آموزش پرورش اینه که آموزش پرورش باید جوری تنظیم کنه مناسبات فکری شاگردان رو که فلسفه زندگیشون، اساس زندگیشون، مفهوم حیات در نظرشون طبق تفکر غربی باشه. همین که عرض کردم شما اینجا بشینید سرباز درست کنید برای انگلیس و فرانسه و آمریکا و بقیه این وحشی های کراوات زده ادکلون زده ظاهرساز، همینایی که آدم میکشن بدون اینکه خم به ابرو بیارن، به آدم کش کمک میکنن بدون اینکه خم به ابرو بیارن. میگن آقا چرا شما به سعودی کمک میکنید؟ میگن آقا به پولش احتیاج داریم ما. میدونن که در یمن چه کار داره میکنه، در این حال کمکش میکنن. اینا بنشینن اونجا، ما در ایران و در کشورهای آسیا و غرب آسیا و کشورهای اسلامی و اینها برای اینا سرباز و پشتیبان و رعیت تربیت کنیم. 20 اینه. خب یه نکته‌ای که حتما باید مورد توجه باشه این است که جامعه فرهنگیان، یعنی معلمین و کارمندان فرهنگی، در این 40 سال دوران انقلاب کارهای بزرگی انجام دادن، کارهای ثمربخشی انجام دادن. درست توجه بفرمایید. یه عده‌ای میخوان آموزش پرورش رو بی قدر و قیمت کنند به دلایل گوناگون سیاسی. این بی‌انصافی است، این خلاف واقعه. من البته نواقص موجود آموزش پرورش رو میدونم، فاصله آموزش پرورش کنونی رو با نقطه مطلوب بنده میدانم، اما فاصله آموزش پرورش موجود با اونچه که وضع اسفباری که قبل از انقلاب داشت اون رو هم میدونم. آموزش پرورش در دوره انقلاب، در این 40 سال انقلاب کارهای بزرگی انجام داد. همین دانشمندان گوناگونی که کشور شما رو از لحاظ فناوری نانو جزو 5 کشور اول دنیا قرار دادند، تو آموزش پرورش تربیت شدن. همین نسل سوم و چهارم انقلاب که نه امام رو دیده، نه دوران دفاع مقدس رو دیده، نه شهدای نامدار دوره 8 ساله رو دیده، امروز میسته محکم استوار در مقابل دشمن، اصرار میکنه که بره از حرم دفاع کنه و میره دفاع میکنه. یکی شهید میشه، 10 تا هم شهید نمیشن و برمیگردن. این انگیزه مجاهدت کردن چیزی کمی نیست. اینا رو کی تربیت کرده؟ آموزش پرورش تربیت کرد. اونم تو این دنیا، تو دنیای اینترنت، تو دنیای مفاسد گوناگون اخلاقی، تو دنیای ماهواره اینجور جوون تربیت کنی، این خیلی هنر. این اردوهای جهادی رو کی تهیه میکنه؟ کی میره اردوهای جهادی؟ این جوونا میرن اینا رو آموزش پرورش تربیت کرد. این همه کار بزرگ علمی تو این کشور انجام گرفته، این همه مظاهر و نشانه های حقیقی دینداری در جامعه وجود داره که بنده بارها گفتم جوان امروز با قرآن و با
دعای ندبه و با ماه رمضان و با گریه و با توسل و با تضرع و با پیاده روی به کربلا و با اینها زندگی میکنه. این حرفا کجا بود؟ کی بود؟ این همه شهید دانش آموز ما داریم، چندین هزار شهید دانش آموز داریم ما. چه تعداد زیاد شهید معلم داریم. این دانش آموزای شهید رو کی تربیت کرده؟ همین معلمین، همین آموزش پرورش. دست کم نگیرید آموزش پرورش دوره انقلاب رو، خیلی کار کردن در دوره‌های مختلف. البته نواقص هست، بنده عرض کردم نواقص زیاده، معایب هست، تلاش هم میکنیم و به حول و قوه الهی این نواقص و معایب رو برطرف هم خواهیم کرد به تفضل الهی. یعنی انشالله میرسیم به اون نقطه آموزش پرورش. یعنی این ملت میرسیم، یعنی نه اینکه امثال حقیر و اینا که کاری نیستیم. این ملت، این مجموعه، این نظام آموزش پرورش رو میرسونه به اون سطح مناسب. خب ما ببینید اون وضع مطلوبی که ما میخواهیم اینه: آموزش پرورش باید بتواند انسانهایی تربیت کنه دانا باشن، توانا باشن، خردورز باشن، پارسا باشن، پرهیزگار باشن، پاکدامن باشن، کارآمد باشن، مبتکر باشن، شجاع باشن، اهل اقدام باشن، از دشمن نترسن، از تهدید نترسن، خواب رفتگی و غفلت پیدا نکنن. انسان ها اینجوری تربیت کن. این اگر شد این کشور به همونی که بنده آرزو کردم و گفتم و وعده دادم و انشالله خواهد شد، خواهد رسید. یعنی ما تا چند دهه بعد، مثلا اون روز من گفتم تا 50 سال، حالا چند سالش گذشته، تا 50 سال دیگه هر کسی در دنیا بخواهد مرزهای جدید علم رو به دست بیاره مجبور باشه فارسی یاد بگیره. تربیت یک چنین انسانهایی، یک چنین جوانهایی پایه اصلی ایران سربلند فرداست، پایه اصلی تمدن نوین اسلامی است. خب چند تا من تذکر بدم. تذکر اول راجع به سند تحوله که خب آقای وزیر محترم گزارش دادن، گزارش مکتوب هم من به ما رسید، دیدیم. سند تحول عزیزان من یک ریل گذاری است. این میتوانه سند تحول آموزش پرورش رو برسونه به اون سرمنزل مورد نظر. ما باید کاری کنیم که این اتفاق بیفته. خب گفتن ابلاغ کردیم، درست هم هست، ابلاغ شده، لکن ابلاغ کافی نیست، ابلاغ قدم اول است. باید کاری کنیم که این سند محقق بشه. من پارسال گفتم جوری عمل کنید که بدنه آموزش پرورش این سند رو بخوانه، بشناسه، بنیوشه، بفهمه که چه کار بناست در آموزش پرورش انجام بگیرد. سند بسیار خوبی است. این دنبالگیری میخواد، کار میخواد. اولین چیزی که لازمه و نیاز اصلی این حرکت روحیه انقلابی است. خداوند نخواهد گذشت
از اون کسانی که با قلمشون با بیانشون سعی میکنن روحیه انقلابی رو در بین مردم ما و جوانهای ما تضعیف کنن. خدا از اینا نمیگذره. این انقلاب به وسیله جانهای مردم همین کشور تحقق پیدا کرد. این انقلاب بود که توانست کشور رو از زیر بار حکومتی که به وسیله بیگانگان تو این کشور بر سر کار آمده بود و برای بیگانگان کار میکرد از زیر سلطه اینا خارج کنه. عزیزان من، حکومت پهلوی که برافتاد به وسیله انقلاب 2 تا پادشاه داشت، رضا و محمد رضا. رضا رو انگلیسا سر کار آوردن، محمد رضا رو هم انگلیسا و آمریکایی‌ها. خب شما ببینید حکومتی که به وسیله دستهای بیگانه سر کار بیاد، این حکومت برای مردم خودش چه نسبتی خواهد داشت، برای اون بیگانه چه نسبتی خواهد داشت. رضای پهلوی، رضاخان، به وسیله انگلیس‌ها آمد سر کار. بعد در دوران شروع جنگ به خاطر هیاهوهایی که هیتلر میکرد و اینها، این طبیعتش طبیعت هیتلری بود، یه مقداری علاقمند به طرف آلمان ها شد، گرایش به آلمان ها پیدا کرد، معمار آلمانی بیاد، مهندس آلمانی بیاد، اینا انگلیس ها رو عصبانی کرد. اونا خودشون او رو سر کار آورده بودن، خودشون بهش گفتن برو و رفت. خب بابا، برای یک کشور، برای یک ملت بیش از این سرافکندگی که در رأس کشوری کسی باشه که حکومت انگلیس او رو بیاره سر کار، بعد که نپسندید برخلاف میلش شد بگه برو، اونم مجبور باشه بره. خیلی خوب، انگلیس ها پیغام دادن که باید تو بری. تو اگر مردی، اگر انسانی، اگر غیرتی در وجود تو هست، اگر یه جو غیرت داری، بگو نمیرم، بذار بکشنت. نخیر، بلند شد رفت در خانه فروغی، محمد علی فروغی که دلال و عامل انگلیسا بود، واسطه بود. گفتش که بله بنده آماده هستم برم. ماشین در اختیارش گذاشتن، رفت اصفهان، رفت از طریق فلان رفت تا دم دریا و سوار کشتیش کردن و بردن. این برای یک ملت ننگ از این بالاتر. انقلاب آمد این حکومت رو سرنگون کرد. انقلاب آمد کشور رو از زیر پای این انسانهای حقیر و پست و ظالم کشید بیرون. روحیه انقلابی جان این ملته، روح این ملته. و اون قلمی که این روحیه رو در مردم تضعیف کنه، تشکیک کنه در انقلاب، این رو خدا خواهد بخشید. برای تحول آموزش پرورش روحیه انقلابی لازم. روحیه انقلابی یعنی ترس نداشته باشید، ملاحظه کاری نداشته باشید، محافظه کاری نداشته باشید. وقتی تشخیص دادید عمل کنید، اقدام کنید، پیش برید، به توقف راضی نشید، کارها رو تزیینی انجام ندید. گاهی انسان یک کاری انجام میده حالت تزیینی و تشریفاتی داره، اینا سمه. نه خیر، کار رو جدی انجام بدید. اینا تحول رو عملی میکنه، ممکن میکنه، تحقق پیدا میکنه. البته اینی که من میگم توقف نکنید، برید، حرکت کنید، اقدام کنید، معناش این نیست که اگر نقد عالمانه‌ای به شما شد گوش نکنید. نه خیر. یکی از حرکت‌های انقلابی هم همینه. نقد عالمانه رو به گوش بگیرید، قدر بدانید، از
ناقد و نقاد استقبال کن. این یک نکته اولی که عرض کردم. نکته دوم، در آموزش پرورش سازمان پژوهش و برنامه ریزی آموزشی قلب آموزش پرورش. این قلب رو گرامی بدارید، اهمیت بدید و حفظ کنید. برنامه ریزی آموزشی این خیلی چیز مهمی است. متون آموزشی که در این مرکز، در این سازمان تولید می شود باید منطبق باشد با شیوه نامه همین تحول. این کار لازمی است. البته مشغول شدن، شنیدم، گزارش گرفتم، این کار رو دارن میکنن، منتها باید با سرعت و جدیت انجام بگیره. زمان معین شده، اونطور که به من گزارش کردن 12 سال. نه، 12 سال قابل قبول نیست. متون آموزشی 12 سال دیگه با سند تحول تطبیق پیدا کنه. نه، امروز روزی است که ساعتها در پیشرفت جوامع نقش دارن. ساعت ما 12 سال نه، زمان معین کنید، زمان کوتاه، تلاش رو، جدیت رو بیشتر کنید. اون وقت این متون بایستی جوان رو همون جور که عرض کردم بار بیاره. یکی از چیزهایی که در این متون باید حتما مورد توجه قرار بگیرد این است که پیام‌های انقلاب و معارف انقلاب در این متون باید گنجانده بشود. معارف انقلاب فقط در کتاب معارف دینی و اینا نیست، یا در کتاب مثلا ادبیات و امثال اینا. در همه متون می شود به مناسبت‌های معارف انقلاب رو، اشاره های انقلاب رو، درس های انقلاب رو می شود گنجوند. بنده مکرر گفتم گاهی یه معلم ریاضی، یه معلم فیزیک سر کلاس گاهی یک کلمه ممکنه بگه، از 1 ساعت سخنرانی این حقیر تأثیرش در اون دانش آموز بیشتر باشه. اینجوریه. معارف انقلاب گنجونده بشه. این هم یه موضوع. بنابراین مسئله سازمان پژوهش و برنامه‌ریزی آموزشی رو جدی بگیرید، اهمیت بهش بدید. اونجا رو غنی کنید از لحاظ انسان‌های دانا و آگاه و خوشفکر و متدین و انقلابی. یه مسئله دانشگاه فرهنگیان و دانشگاه شهید رجایی است که اشاره کردن آقای وزیر. بله، بنده هم اطلاع دارم کمیت‌ها بالا رفته، باید هم بالا بره، هنوزم کمه. هنوزم ما در معرض آموزش پرورش در معرض بازنشستگی وسیعی است و باید جبران بشه. هم کمیت‌ها رو باز هم باید زیاد کرد، هم کیفیت‌ها رو باید بالا برد، هم در نوع کاری که در این دانشگاه فرهنگیان و دانشگاه شهید رجایی انجام میگیرد، نوع کار بایستی موجب تربیت دینی و انقلابی معلمین باشه. کاری کنید که مدرسه و کلاس از معلمی بهره‌مند بشود که این معلم خودش به معنای واقعی کلمه معلم دین و تقوا و پارسایی و انقلاب باشه. فشار این و اون رو هم قبول نکنید. گاهی اوقات شنیدم اعمال فشار میشه از طرف مراکز گوناگون قدرت. زیر فشار
مر قانون رو رعایت کنید، بر طبق قانون حرکت کنید. در همین رابطه مدارس استعدادهای درخشان است که خیلی مهمه، نخبه پروری خیلی مهمه. مدارس استعدادهای درخشان نباید تضعیف بشه، هرچه میتوانید اینها رو تقویت کنید و جایگاه کشور در المپیادهای جهانی بایستی حفظ بشود که البته من شنیدم در چند رشته تنزل پیدا کردیم، در ریاضی، در فیزیک، در رایانه، در شیمی شنیدم ما رتبه همون پایین آمده. باید اینا جبران بشه. یکی از افتخارات کشور همین بچه‌های المپیادی هستن که میرن رتبه‌های بالا رو در دنیا کسب میکنن، میان. نگذارید رتبه اینها تنزل پیدا کنه. یه موضوع دیگر، نکته دیگر، مسئله نشاط و سرزنده بودن در محیط دانش آموزی است. بنده این حرفو زیاد تکرار کردم، چه برای دانشجوها، چه برای عموم جوانهای کشور، چه برای دانش آموزها، که بایستی محیطشون محیط نشاط باشه. این رو خیلی ها بد میفهمن، خیال میکنن وقت میگیم نشاط یعنی باید اونجا بزن بکوب و رقاصی و نشاط این نیست. نشاط یعنی سرزنده باشه، جوان پژمرده نشه، با ورزش، با فوق برنامه‌های آموزنده و جذاب، با این چیزا. و الا اون کارهایی که در بعض از مدارس شنیدم میشه، البته اینا رو باید شماها مراقبت کنید، دنبال بکنید، یعنی مسئولیت مستقیمش به عهده خود آموزش پرورشه. بعض از مدارس شنیدم بعضی خوبی ندارن از این جهت، به اسم نشاط. نشاط این است که شما کاری کنید این جوان سرحال، سرزنده، با امید، با انگیزه، آماده به کار، پر انرژی مشغول کار بشه، درس بخونه. گاهی اوقات فشارهای درسی ضد نشاط. در بعضی از مدارس اونقدر روی این نوجوان و جوان فشار درسی میارن که آدم میبینه این پژمرده شد، افسرده شد. این انسان میبینه در بعضی از مدارس. حالا البته نیتشون انشالله خیره، اما بعضی ها میگن اینا برای اینکه آموزشگاه در کنکور اسم پیدا کنه. به فکر این جوون نیستن، به فکر آموزشگاه هن که بگن ما فلان قدر تو کنکور مثلا فرض کنید که قبولی داشتیم یا نمره زیر 100 داشتیم و از این قبیل. فشار میارن روی جوان، نوجوان، برای نام خودشون. اینا به نظرم باید بشینید روش فکر کنید اینا رو. اینا همش چیزایی است که احتیاج داره به کار کردن، فکر کردن و بعد دنبال کردن. این هم یک نکته که حائز اهمیته. مسئله کنکور رو من مطرح کردم. برای کنکور هم یه فکری بکنید. من البته هیچ اظهار نظری نمی کنم، یعنی من واقعا کارشناس این قضیه نیستم، لکن کارشناسای آموزش پرورش بشینن فکر کنن، ببینن واقعا این کنکور بودنش، نبودنش، به همین شکل بودنش، تغییر پیدا کردنش. حالا که دانشگاه‌های ما میگن ما صندلی خالی داریم، هر سال اعلام میشه که دانشگاه‌ها، کلاس‌های دانشگاه صندلی خالی دارن. بالاخره بشینید فکر کنید، یک فکر صحیح، عمیق و عملی، بعدم دنبالش اقدام کنید، این قضیه رو حل کنید. یه مسئله خیلی مهم، مسئله معاونت پرورشی است که بنده تو همین جلسه در سالهای گذشته بارها رو مسئله معاونت پرورشی تکیه کردم. یه سیاست نانوشته و بعضا نوشته‌ای وجود داشت برای حذف معاونت پرورشی.
خب در سالهای اخیر نه، الحمدلله کارهایی شده است. معاونت پرورشی باز وجود داره، منتها این مقداری که تا الان تحقق پیدا کرده به نظر بنده کافی نیست. معاونت پرورشی نقصهایی داره، هم در ساختار اداری، هم در نیروی انسانی پرانگیزه و انقلابی، هم در منابع مالی. اینا رو انشالله جناب آقای بطایی وزیر محترم دنبال کنن. معاونت پرورشی به معنای واقعی کلمه تحقق پیدا کنه در سراسر آموزش و پرورش. دو نکته رو عرض بکنم و بعدم یه مطلب کلی عرض بکنم. اون دو نکته، یکیش راجع به مسئله معیشت معلمانه که در صحبت‌های وزیر محترم هم بود. معلم محترم، شریف، آبرودار، باید عزت نفس معلم محفوظ بمونه. نوع رفتار با مسئله درآمدهای مالی معلمین باید جوری باشه که عزت نفس معلم مورد تعرض قرار نگیره. بعضی‌ها افرادی که حالا جناحی، سیاسی، تو مسائل گوناگون گاهی دست‌های احیانا بیگانه اینجوری حرکت میکنند و فکر میکنند، در صددن از این نقطه ضعف استفاده کنن برای مقاصد خودشون. اون یه مسئله است، اما قطع نظر از اون هم که حساب بکنیم باید جوری عمل کنید که عزت نفس معلم محفوظ بمونه. این یه نکته. نکته دوم راجع به دانش آموزان سیل زده است. نگذارید از لحاظ تحصیلی عقب بمونن. هم تعمیر مدارس و ساخت مدارس است که انشالله وعدش هم داده شده و باید انشالله با جدیت دنبال بشود در روال طبیعی خود و خیرین مدرسه ساز که انصافاً یک جریان بسیار خوب و مفیدی در کشور هستند. اینا کمک کنن که این کار انجام بگیره. مدارس زیادی ویران شده، اینا ساختن اینها و مجدداً آباد کردن اینها تلاش زیادی لازم داره، منابع مالی زیادی هم لازم داره. این رو دولت به کمک مردم و خیرین این کار رو انجام بگیره. هم این و هم تا وقتی که این کار انجام نگرفته است، همین دانش آموزانی که هستن، چه در مراکز اقامتشون یا اردوگاهاشون، هر جا که هستن، جوری باشد که از تحصیل عقب نمونن. مسئله تحصیل خیلی مهمه. مطلب کلی که میخوام عرض بکنم این است که دستگاه‌های علم و آموزش و تحقیق در کشور که الحمدلله زیادن. امروز ما در کشور دستگاه‌های تحقیق و پژوهش و علم و اینها زیاد داریم. اینها افتخار کنند که توانستند وسوسه دروغین معارضه علم و دین را باطل کنند. این وسوسه است که قدرتمندان مادی دنیا از 2-3 قرن قبل روی این کار کردند که اثبات کنند علم و دین با هم نمی‌سازند. امروز در جمهوری اسلامی پرچم دین از همه جا برافراشته تره. از لحاظ علمی هم کشور یکی از کشورهای پیشرو از لحاظ علمی است.
کشورهای سکولار، کشورهای تحت امر آمریکا، کشورهایی که سیاستشون تابع سیاستهای غربی و آمریکایی است، اینا نه فقط از دین عقب موندن، از علم هم عقب موندن. به قولی روزنامه‌نگار عرب شنیدم، خودم ندیدم، نوشته بود است که خطاب به همون حکام خودشون که ایران راکتور میسازه، شما کاوره میسازی. فرق شما و ایران اینه. اونا راکتور میسازن، شما اونا غنیسازی هسته‌ای میکنن، شما شراب توزیع میکنید، مفاسد غربی رو تو جامعهتون ترویج میکنید. این افتخار بزرگ کشور ماست. امروز ده‌ها هزار دانشمند محقق و متفکر مشغول کارن. بنده از روی اطلاع عرض میکنم. هزاران، غالباً هم جوان، غالباً هم متدین، خیلیشون بسیار متعبد، چه در دانشگاه‌ها مشغول تعلیم و تدریس در دانشگاه‌ها، چه در مراکز علمی دیگر مشغول کارن، با هویت دینی و اسلامی، با هویت ایرانی سربلند دارن کار میکنند در حوزه‌های گوناگون، با انگیزه بالا نوآوری میکنن، آموزش میدن، تحقیق میکنند، هم تولید علم میکنن، هم بر اساس اون علم فناوری به وجود میارن در بخش‌های مختلف. البته ما چون عقب افتادگیمون زیاد بوده، این حرکتی که امروز وجود دارد در کشور، این حرکت باید سالها ادامه پیدا کنه. حرکت خیلی خوب و پرتلاشی است، منتها باید ادامه پیدا کنه تا اینکه انشالله نتایجش کاملا دیده بشه. پس این یه مسئله است. یه مسئله مهارت آموزی است که من قبلا هم روی این تکیه کردم، یعنی یافته‌های علمی را در عمل پیاده کردن و تحقق دادن و این رو به دانش آموز و جوان و دانشجو یاد دادن، که البته مرکز اصلیش آموزش پرورش، یعنی از دبیرستان باید شروع بشود، از مدرسه باید شروع بشود. اگر این شد، روح مهارت یابی در جوان زنده شد، یعنی یاد گرفت که یافته علمی رو بتوانه تحقق عملی ببخشه، اون وقت این دیگه خیلی برکاتی در آینده خواهد داشت. من آخرین مطلبی که میخوام عرض بکنم به شما عزیزان اینه که توجه بکنید، امروز دشمن ما از همه اطراف مشغول تدارک تهاجمه، یعنی در حال تهاجمه، نه اینکه تدارک کنه، در حال تهاجم. اللحاظ اقتصادی که میبینید، اللحاظ نفوذ اطلاعاتی مشغول برنامه ریزی هم که نفوذ اطلاعاتی کنه، از لحاظ ضربه زدن از ناحیه فضای مجازی دارن برنامه ریزی میکنن برای اینکه در فضای مجازی از طریق فضای مجازی به کشور ضربه بزنن. دشمن دیگه، دشمن یعنی آمریکا و صهیونیسم در درجه اول. اینا مخصوص این حکومت فعلی آمریکا هم نیست، قبلی هم همینجور بودن، منتها با شکل‌های مختلف. کمکی که این شخصی که حالا سر کاره به ما کرده که باید ممنون باشیم این است که آمریکا رو عریان نشان میده. قبلیا اونطور که من گفته بودم دست چدنی رو توی دستکش مخملی میکردن،
خیلی ها نمیدیدن، اشتباه میکردن. این نه، اینا بی عقلا چدن و کشیدن بیرون دارن نشون میدن به همه. حرکتشون حرکت آشکاره. از همه طرف دشمن وارد شده. مسئولین کشور و آحاد توانا و آحاد مردم باید در مقابله با این دشمن هر کاری که میتوانند، در هر بخشی، در هر رشته‌ای که میتوانند باعث خودشون آماده کنن وارد میدان باشن، احساس مسئولیت کنن. آرایش دشمن آرایش جنگی است. از لحاظ اقتصادی آرایش جنگی گرفته، از لحاظ سیاسی آرایش جنگی گرفته. فقط از لحاظ نظامی علی ظاهر آرایش جنگی نداره که اونم البته نظامیای ما حواسشون جمعه. از لحاظ همونطور که عرض کردم فضای مجازی آرایش جنگی گرفته. در مقابل این دشمنی که آرایش جنگی در مقابل ملت ایران گرفته، ملت ایران بایستی آرایش مناسب بگیره. باید خودشو آماده کنه در همه بخش‌های مختلف. و یکی از اساسی ترین کارها حفظ اتحاد و وحدت کلمه است. مراقب باشن آحاد ملت به خاطر چیزهای اختلاف نظرهای کوچک، اختلاف سلیقه‌های کوچک در مقابل هم قرار نگیرن. بدانند که قدرت این ملت در اتحاد است، اتحاد آحاد مردم، اتحاد گروه‌های اجتماعی گوناگون، اتحاد اقوام مختلفی که در کشور زندگی می‌کنند، اتحاد مسئولین کشور با مردم، مردم با مسئولین کشور. این است که به این کشور اقتدار میبخشه و تا حالا اقتدار بخشیده و به حمدالله این اقتدار هست. اینو حفظ کنن و بدانند به توفیق الهی این توطئه هایی که دشمن داره انجام میده، این تدبیرهایی که علیه ملت ایران دارن انجام میدن، با وجود تبلیغات وسیعی که دارن برای مشکوب کردن ذهنها و مخلوط کردن صحنه تبلیغات میکنن، با وجود این تبلیغات همه این تدابیری که دشمن داره انجام میده به توفیق الهی به ضرر خود او تمام خواهد شد. شما جوانهای عزیز به توفیق الهی شکست آمریکا رو خواهید دید. به توفیق الهی به زانو در آمدن صهیونیسم را خواهید دید. به توفیق الهی عظمت و عزت نهایی ملت ایران رو مشاهده خواهید کرد. رحمت خدا بر امام بزرگوارمون، رحمت خدا بر شهدای عزیزمون، رحمت خدا بر همه مجاهدان راه حق و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.